گم گشته به کوی تو نه دل بلکه خبر هم، در لرزه ز خوی تو نه دم بلکه اثر هم. یارب چه بلایی که دم عرض تمنا، اجزای نفس می خیزد از بیم تو در هم. در آینه با خویش طرف گشته امروز، تیغ نگهدار بینداز سپر هم. دیدیم که می مستی اسرار ندارد، رفتیم و به پیمان فشردیم جگر هم. ای ناله نه تنها شب غم گرد ره توست، شبگیر تو را مشعله دار است سحر هم. با گرمی داغ دل ما چاره ز بو است، پروانه این شمع بود پنبه برهم. تا حسن به بی پردگی جلوه صلا زد، دیدیم که تار ز نقاب است نظر هم. چون است که در عرص دهر اهل دلی نیست، در بحر کف موج و حباب است و گهر هم. اسکندر و سرچشمه آبی که زلال است، ما و لب لاله که شراب است و شکر هم. تنها نه من از شوق تو در خاک تپانم، نشتر به رگ سنگ مزار است شرر هم. آن خانه برانداز به دل پرده نشین است، ای دیده تو نامحرمی و حلقه در هم. تا بند نقابی که گشود است که غالب، رخساره به ناخن صله دادیم و جگر هم.